آقا سلام دوستان، خیلی خوش اومد به این ویدیو دیگه. آقا از کانال خودتون آیکینگ 91. آقا تو کامنت ها یه نفر نوشته بود که این RGB که دور بلاکا میفته اسمش چیه؟ بهم بگو تو رو خدا. اینا این اسمش اوورال بلاکه. برو تو تنظیمش کن تو RGB بده. اوکی. و اینکه خیلیتون تو کامنت ها گفته بودید ریسورس پک چیه. ریسورس پک من خیلی زیاد دارم، خب اما این ریسورس پکی که الان دارم، البته این صداش مال این ریسورس پک فکر کنم آره صداش مال همین ریسورس پک. اینو اصلا توجه بهش نکن. کاتانا خیلی کیفیتش خوبه. من بعد برای کاتانا اینا کیفیتش خوبه گرفتم و آره دیگه آرمورا اینا کیفیتش عالیه و برای همین من گرفتم. این اسم این مادشو ریسورس پکشو توی کانال روبیکا تشکیل میدیم. کلا فایلشو به صورت کامل میذاریم براتون که برید دانلود کنید و بذارید روی ریسورس پکتون. فایل بازیش رو دیگه بلدید دیگه. اگه بلد نبودید ما یه آموزش میذاریم. فقط دوستان یه نکته که هستش اینه که هر موقع ما کانال تلگرام تشکیل دادیم تو کامنت ها اسمشو مینویسیم و برید سرچ کنید بیاید. ایوامونم تو راه دوستان. سابسکرایب رو بزنید، لایک هم بزنید. تا ویدیوهای بعدی فعلا خدافظ. آره دیگه خدافظ. آقا سلام دوستان، خیلی خوش اومد به این ویدیو دیگه. آقا از کانال خودتون آیکینگ 91. آقا تو کامنت ها یه نفر نوشته بود که این RGB که دور بلاکا میفته اسمش چیه؟ بهم بگو تو رو خدا. اینا این اسمش اوورال بلاکه. برو تو تنظیمش کن تو RGB بده. اوکی. و اینکه خیلیتون تو کامنت ها گفته بودید ریسورس پک چیه. ریسورس پک من خیلی زیاد دارم، خب اما این ریسورس پکی که الان دارم، البته این صداش مال این ریسورس پک فکر کنم آره صداش مال همین ریسورس پک. اینو اصلا توجه بهش نکن. کاتانا خیلی کیفیتش خوبه. من بعد برای کاتانا اینا کیفیتش خوبه گرفتم و آره دیگه آرمورا اینا کیفیتش عالیه و برای همین من گرفتم. این اسم این مادشو ریسورس پکشو توی کانال روبیکا تشکیل میدیم. کلا فایلشو به صورت کامل میذاریم براتون که برید دانلود کنید و بذارید روی ریسورس پکتون. فایل بازیش رو دیگه بلدید دیگه. اگه بلد نبودید ما یه آموزش میذاریم. فقط دوستان یه نکته که هستش اینه که هر موقع ما کانال تلگرام تشکیل دادیم تو کامنت ها اسمشو مینویسیم و برید سرچ کنید بیاید. ایوامونم تو راه دوستان. سابسکرایب رو بزنید، لایک هم بزنید. تا ویدیوهای بعدی فعلا خدافظ. آره دیگه خدافظ.